فراترکه ها، مردمانی از دیار پارس که بعد از فروپاشی هخامنشیان در دوره سلوکی به دنبال احیای میراث هخامنشی و انتقال آن به دوره‌های بعدی بودند. سلسله خرده‌پای پارسی که فرهنگ و دین هخامنشیان را در دریای کم عمق هلنیسم حفظ کردند. همونطور که اول ویدیو توضیح دادم، امروز قراره در مورد شاهان محلی پارس یا همون فراترکه ها اطلاعاتی رو بهتون بدم و بریم چند تا از آرامگاه هایی که منسوب هست به این شاهان محلی رو با هم دیگه ببینیم. یه چیزی هم اول ویدیو بگم که اطلاعات خیلی کمی در مورد این شاهان هست، چون کلاً از سقوط هخامنشیان دیگه داریوش سوم کشته میشه تا حدوداً 200 تا 150 سال قبل از میلاد یه دوره تاریکی هست که اطلاعات خیلی کمی از این دوره باقی مونده. حالا این چیزی هم که میریم با هم دیگه میبینیم و این اطلاعاتی که بهتون میدم از روی سکه هایی کشف شده که از این دوره باقی مونده. الان هم دارم میرم سمت مردشت، جنوب ارگ پارسه، تا با هم دیگه آرامگاه های این شاهان محلی رو ببینیم و یه اطلاعاتی در موردش بهتون بدم. رسیدیم به یکی از آرامگاه های پسا هخامنشی، تقریبا 10 کیلومتری 12 کیلومتری جنوب تخت جمشید میشه. به سمت تخت جمشید، ورودی تخت جمشید میایم، به سمت شهر اکبری است. 12 کیلومتر که بیاید سمت جنوب تخت جمشید، کنار جاده این آرامگاه پسا هخامنشی رو میتونید ببینید. اینجا بهش آخور رستم میگن، آخور رستم یا آبشخور رستم، نمیدونم حالا چرا این اسم روش گذاشتن. حالا یکی از بچه‌ها اومده بود پرسیده بود اینجا، میگفت که محلی‌ها میگفتن اینجا آب میریختن مردم میخوردن، ولی این یه آرامگاه است. دقیقاً میبینید به چه شکل بوده. از اون بالا این قسمت ورودیش بوده که سنگو میبستن، ورودی که نه، سنگی کشویی میومده پایین. قشنگ میبینید این قسمت مشخصه کشویی میومده پایین و این آرامگاه بسته میشده و اینجا هم جای چفتش هست که حالا یه میله چیزی بوده اینجا که بسته شده بوده. کنار جاده هم هست. اینم کوه مهر یا رحمت، یکی از مهمترین کوههای این منطقه است. ببینید از بالا قشنگ تراش دادن تا اون سنگ کشویی همون در رو بتونن از اون بالا راحت بذارن پایین و بیاد تا اینجا. ببینید اینجا هم جا داره که دیگه باز نشه، ولی حالا باز شده دیگه. چند تا گوردخمم اون طرفه، آرامگاه اینجا هست. ببینید سنگ جدایی توش این گوردخمه رو در آوردن. تقریبا 1 کیلومتر جلوتر اونجا چند تا آرامگاه دیگه هست، بریم اونم ببینیم. اینم از 4 آرامگاه دیگه. یکی اون پایینه، قیافش به استادان میخوره باشه. یکی پایینیه، فکر کنم نیمه کار رها شده، مشخص نصف کندنش. پس از فروپاشی سلسله هخامنشیان، احتمالاً پس از مرگ اسکندر در سال 323 پیش از میلاد که ایران عرصه کشاکش جانشینانش شد، بزرگان پارسی در پی راه اندازی شورش‌هایی برای بازپسگیری قدرت بودند. پارس تنها مکان از شاهنشاهی هخامنشی بود که اسکندر نتوانست با مردم آن روابط دوستانه برقرار کند. احساس خشم پارسیان در ویرانی وحشیانه ارگ پارسه به دست اسکندر ریشه داشت.
تنسر، موبد اردشیر ساسانی، در اثر خود به نام نامه تنسر مدعی است اسکندر کتاب دین زرتشت را که بر 12,000 پوست گاو نوشته شده بود را سوزاند. چنین شخصیتی از نظر زرتشتیان کسی جز اهریمن نبود. بزرگان پارسی در پی راه اندازی شورش‌هایی برای بازپسگیری قدرت بودند. شورش ضد سلوکی در زمان مرگ سلوکوس و شورش دیگری که از سوی 3,000 پارسی انجام شد و به دست سپاه سلوکی قتل عام شدند، نمونه‌هایی از اقدامات پارسیان برای بازپسگیری قدرت بود. گرفتاری سلوکیان در غرب از اواخر حکومت سلوکوس اول و سالهای نخست آنتیوخوس اول باعث شد که حکام محلی در پارس قدرت را به دست بگیرند و با تمام قوا در مقابل موج یونانی مابی مقاومت کنند. نخستین گروه از این شاهان محلی فراترکه ها بودند. عنوان فراترکه در متون دوره هخامنشی وجود ندارد و فقط در متون آرامی زبان جزیره الفنتین در مصر هخامنشی دیده شده. طبق این متن فراترکه شخصی است که بر کل جنوب مصر حکومت می‌کرد و جایگاهی بالاتر از فرمانده سپاه داشت، اما تابع شهرب بود. این عنوان در اسناد آرامی باختری اواخر دوره هخامنشیان به عنوان رئیس کارگران معرفی شده است. پنج فراترکه اول هم به ترتیب بغداد یکم، وهوبرز یا وهبرز، ودفرداد یکم، بغداد دوم و ودفرداد دوم است. بعد از این 5 تا کسایی که روی کار میان خودشون رو شاه معرفی میکنن و روی سکه هاشون هم اسم ملک رو می نویسن که به معنی شاه بوده. بریم تعدادی از سکه های مربوط به این شاهان محلی رو ببینیم که اطلاعات بسیار بسیار خوبی رو بهمون از اون دوره میده. نکات جالبی داره که بریم ببینیم چی. بغداد اولین شهرب ایرانی در شهر استخر بود که از سوی سلوکیان به فرمانداری پارس انتخاب شد. روی سکه تصویر خود بغداد و پشت سکه تصویری از بغداد که روی صندلی نشسته و عصای فرمانروایی در دست راست و احتمالاً گل لوتوس در دست چپ داره. نمونه این تصویر در کاخ خزانه در ارگ پارسه و دروازه های کاخ 100 ستون وجود داره. یکی از علائم جالبی که روی سکه های فراترکه ها وجود داره درفش کاویانیه. درفش کاویانی پرچم اصلی امپراتوری ساسانیان بوده، اما وجود این نقش بر روی سکه های پارسی که حداقل 400 قبل از روی کار آمدن ساسانیان وجود داشته نشان از اهمیت این نماد در ایران باستان داره. روی سکه وهوبرز تصویر خود وهوبرز و پشت سکه بنای شبیه به کعبه زرتشت که در نقش رستم وجود داره ضرب شده. وهوبرز در پشت سکه در حال نیایش در کنار این بنا قرار گرفته. برخلاف حکومت‌هایی مثل پارت، ایلیمایی و خاراکنه که در ضرب سکه ها از سلوکیان الگو گرفته بودند، شاهان پارسی با تصویر کردن عناصر پارسی به دنبال تثبیت مشروعیت سیاسی در دوران هلنیسم در ایران بودند. در زمان حکومت وهوبرز به گفته پولیانوس 3000 یونانی توسط این فراترکه کشته شدند، زیرا 3000 پارسی شورشی به دست حاکم یونانی کشته شده بودند. این اولین تلاش یک حاکم پارسی برای جدا شدن از حکومت سلوکی بود که احتمالاً پس از شکست سلوکیان از جمهوری روم در نبرد ترموپیل در سال 191 پیش از میلاد روی داده.
برای یادبود این کار سکه هایی ضرب کردند که روی آنها وهوبرز در لباس هخامنشی در حال کشتن دشمن یونانی به تصویر کشیده شده. نارضایتی و خشم ایرانیان از تسلط بیگانه و نشانه های ملیگرایی را می توان در این سکه دید. سرپوش شهربی که از سکه های ضرب شده در زمان هخامنشیان الهام گرفته شده در این سکه دیده میشه. سکه ودفرداد یکم یا ودفرداد تقریباً شبیه به سکه وهوبرز ضرب شده. روی سکه تصویر ودفرداد و پشت سکه کعبه زرتشت و نقشی شبیه به فروهر در بالای این بنا دیده میشه. این نقش در ارگ پارسه و نقش رستم استفاده شده. در سکه ودفرداد دوم بالای بنا کنگره هایی دیده میشه که در ارگ پارسه به کار رفته. همچنین در بالای درفش کاویانی پرنده‌ای شبیه به عقاب به تصویر کشیده شده. سکه دارایان دوم در زمان روی کار آمدن اشکانی ها ضرب شده. همونطور که میبینید شبیه به سکه های اشکانیه، اما پشت سکه هنوز رسم و رسوم زرتشتی دیده میشه. شاه روبروی یک آتشدان ایستاده و برسم آیینی در دست داره. یه چیزی رو تا من یادم نرفته بگم در مورد عکسایی که قرار بود توی یک سال اخیر چاپ بشه. مدتی هم عکس‌ها به صورت دیجیتال داشتم میفروختم، ولی یه چاپخونه پیدا کردم توی آمریکا و کانادا هست که میتونید برید توی سایتی که توی دیسکریپشن گذاشتم، گالری خودم درستش کردم، میتونید عکس‌ها رو ببینید. اگه دوست داشتید میتونید سفارش بدید. برای آمریکا و کانادا رایگان هست ارسالش و بقیه کشورها هم که دیگه حالا هزینه ارسال داره. اگر دوست داشتید میتونید سفارش بدید. بریم سمت تخت جمشید. یه بنایی هم هست اونجا مربوط به فراترکه ها، حالا نمیدونم اجازه بدن من فیلم بگیرم یا نه. بریم اونجا رو هم ببینیم. این هم یه گور دیگه، دور تا دورش رو میبینید سنگ گذاشته میشده روش، کامل بسته میشده که متاسفانه اینم باز شده و غارت شده در طول سالیان سال. این محوطه‌ای که دورش فنس کشیدن، من اومدم مجوز اینا هم ندارم، نمیتونم برم داخل، از همینجا دیگه یه فیلم میگیرم. محوطه کامل معبد فراترکه ها بوده که از بین رفته، فقط همین قسمتی که دارید میبینید مونده. یه نقشم شبیه به همین نقشایی که پشت سکه ها هست، شبیه به فردی که دستش روی بالا هست و داره دعا میکنه، اینجا کشیده شده که نمیتونیم بریم داخل ببینیمش دیگه از نزدیک. اینجا ارگ پارسه، محوطه فنسکشی هم معبد فراترکه ها. آرامگاه دیگری منتسب به شاهان محلی پارس در روستای فالونک در جاده درودزن وجود داره که تقریباً شبیه به آرامگاه‌های نقش رستم بدون هیچ نقشی در دل کوه کنده شده. با توجه به اینکه آرامگاه نسبت به سطح زمین ارتفاع داره، باز هم از گزند افراد نادان در امان نبوده. یه عذرخواهی هم بکنم از اینکه دیر به دیر ویدیو میذارم. واقعا همیشه سعی میکنم یه محتوای درست و حسابی براتون درست کنم که این وقتی که میذارید تماشا کنید یه چیزی دستگیرتون بشه و یه جایی باشه که حالا ندیده باشید، نشنیده باشید. و به خاطر همین
یه مقدار فاصله میفته بین ویدیوها، ولی سعی میکنم حالا بیشتر درست کنم. هر سری هم میگم و انجامم نمیدم، ولی بیشتر سعی میکنیم از این به بعد دیگه. دمتون گرم که تا اینجای ویدیو همراه بودید. منتظر ویدیو بعدی هم باشید. کانال رو هم اگر سابسکرایب نکردید ممنون میشم سابسکرایب کنید. تا ویدیو بعد، بدرود.